پژوهشی در آیات 15 تا 18 از سوره تکویر. سوره تکویر با آیاتی کوبنده و آهنگین آغاز می شود و در حالی که شنونده را با بیان محکم خود به شدت خیره و مجذوب می کند، از خلقت دوباره گیتی و تولد مجدد خورشید، منظومه شمسی و زمین خبر می دهد و به این ترتیب آدمی را از حسابرسی کردارش در روزی سخت و بزرگ که در آن بهشت و دوزخ برنامه نظر می‌آید. آنگاه که به دور خورشید پیچیده شود و آنگاه که ستارگان تیره گردند و آنگاه که کوه‌ها به راه رفتند و آنگاه که بارداران بارهای خود را رها کنند و آنگاه که رها شدگان جمع شوند و آنگاه که دریاهای جوشان به هم بپیوندند و آنگاه که نفوس با جفتهای خود در پیوندند و هنگامی که از دختران زنده به گور شده باز می‌پرسند که این بیگناهان به چه جرم کشته شدند و هنگامی که نامه اعمال گشوده شود. در پی این هشدارهای تکان دهنده یک باره کلام خدا با سوگندهای پرطنین اوج می‌گیرد و بر سر آن کوته اندیشانی که پیامبر را مجنون و ساحر می‌خواندند و گفته‌های او را القاءات شیطان و خیالات واهی می‌پنداشتند خروش می‌آورد که قسم به آن گوش‌شوندگان که پیوسته در حال سیر و حرکت و به تدریج منقبض شده از دیده ها پنهان شد و به شب آنگاه که تاریکی اندک اندک پایان پیدا و به صبح آنگاه که بدم همانا که قرآن کلام فرستاده‌ای بزرگوار و گرامی است. پیامبران پیشین برای آنکه توجه مردم را برانگیزند و وجدان آنها را بیدار کنند و آنها را به اندیشه و تعمق بر روی این پیام‌ها وادارند، به معجزات خارق العاده متوسل می‌شدند. معجزات در واقع مدارک و مستنداتی روشن و قاطع برای درک حقانیت رسالت پیامبران بوده است. اما اعجاز جاویدان محمد قرآن است. بسیاری از آیات این کتاب معجزه است و محکمترین گواه بر حقانیت ادعای محمد میباشد. باید دید که این آیات دارای چه خصوصیت ویژه و معجزه‌باری هستند. از یک بررسی ساده در قرآن روشن می شود که این آیات عمدتاً بیان حقایق شگفت‌انگیز جهان آفرینش می‌باشد. از مهمترین این گونه آیات قسم‌های چنان که خود این کتاب بدین حقیقت اشاره نموده آنجا که می‌فرماید نه چنین است که قسم به جایگاه فرود ستارگان که اگر بدانید این قسمی بسیار بزرگ است که قرآن بسیار بالاست. به نظر می‌رسد قسم‌های سوره تکویر نیز باید این چنین بوده حقایق عظیمی از شگفتی‌های جهان آفرینش را در بر داشته تا بتواند به منزله عصای موسی یا دم عیسی مسیح همه اندیشمندان را به کرنش و تعظیم وادار سازد.
حال ببینیم این سایه از سوره تکویر دقیقاً به چه حقایقی اشاره دارد. با تعمق بر آنها روشن می‌گردد که درک آنها ساده نیست و بسیار مرموز و پیچیده‌اند. برای آنکه راهی به کشف رموز این نشانه‌های اسرارآمیز قرآن بیابیم، قبل از هر چیز باید معنای ساده و روان آنها را دریابیم. در ابتدا معنای کلمات. خنث از ریشه خنث به معنای واپس شدن، منقبض شدن، پوشیده و پنهان شدن. بنابراین خنث به معنی دور شوندگان، منقبض شوندگان و پنهان شوندگان است. جوار جمع جاریه، جریان و حرکت و گردش را می‌رساند، مانند حرکت کشتی‌ها بر روی سطح آرام دریا. بنابراین جوار یعنی حرکت و گردش دارندگان. کنس از ریشه کنس می باشد که در اصل به عمل حیوانی گفته می شود که همراه با روبیدن و عقب زدن خاک لانه یا حفره‌ای می سازد و در آن پنهان می شود تا از گرمای نور آفتاب در امان بماند. بنابراین کنس یعنی خاک و عقب روبندگان و مخفی شوندگان. عسعسه رقیق شدن، رنگ باختن و کم کم سپری شدن. بنابراین و لیل اذا عسعس یعنی قسم به شب آنگاه که تاریکی سنگین آن رقیق شود و کم کم سپری گردد. تنفس از ریشه نفس به معنای دمیدن و وزیدن است. بنابراین و صبح اذا تنفس یعنی قسم به صبح آنگاه که نفس زنان بدهد. سه صفت خنث، کنس و جوار که از این آیات برشمردیم در حقیقت ویژگی‌های اصلی معمای مورد کاوش ما را بیان می‌کند. اما علی‌رغم این معانی به نظر می‌رسد معما همچنان باقی است. شاید از قیدهای شب آنگاه که تاریکی سنگین آن کم کم رقیق شود و صبح آنگاه که نفس زنان بدمد بتوان سرنخی پیدا کرد. آنچه از صفت مذکور و قیدهای مطرح شده میتوان دریافت این است که این پدیده دائما در جریان است و از یک طرف دور و منقبض می شود تا اینکه به طور کلی از نظر پنهان می گردد. از طرف دیگر چون از شب وارد روز می شود گرد و خاک اطرافش را فرا گرفته در درون این گرد و خاک مخفی می گردد. آیا با این ویژگی ها که برشمردیم می توانید جواب معمای این آیات را حدس بزنید؟ نه، به نظر می رسد امری ساده نباشد، چرا که این ویژگی ها می توانند شامل پدیده های بسیار گوناگون و متنوع شوند. اما از آنجا که این آیات بلافاصله پس از مسئله خلقت دوباره منظومه شمسی مطرح می شود، احتمالاً مربوط به پدیده ای از پدیده های این منظومه می باشد. خصوصاً این که حرکت دائمی، دور و نزدیک شدن و مسئله شب و روز برای اغلب پدیده های منظومه شمسی صادق است. حال که تا حدودی به زمینه آیات آشنا شدیم، برای درک دقیق تر مفهوم آیات در اینجا بهتر است به سراغ نظریات مفسرین و متفکرین اسلامی در گذشته رویم تا در پرتو آنها زمینه روشنتری برای پژوهش خود فراهم کنیم. اغلب مفسرین
با توجه به روایات مورد قسم را پدیده‌های آسمانی مانند ستارگان می‌دانند و در این که مصداق این آیات به طور مشخص چیست دو نظر وجود دارد. نظر اول آن است که آنچه در این آیات مورد قسم واقع شده ستارگان آسمان به طور کلی میباشد. البته برخی ظهور ستارگان در شب و پنهان شدن آنها را در روز ملاک این نظریه گرفتند و برخی نیز پیدایش، بلوغ و مرگ ستارگان. روی هم رفته عده کمتری از مفسرین این نظریه را قبول دارند. نظر دوم که مورد تایید بیشتر مفسرین می باشد آن است که مورد قسم در آیات مزبور سیارات منظومه شمسی است. در این نظریه بر صفت جواب که در جریان و حرکت بودن را می‌رساند تأکید شده است. از مجموع معانی این آیات و نیز از کتب تفسیر چنین برمی‌آید که این پدیده شگفت‌انگیز که اوصاف آن به خودی خود در بردارنده نشانی از اعجاز و حقانیت قرآن میباشد بدون تردید از سیارات منظومه شمسی است. با توجه به این نکته ما می توانیم با اطمینان خاطر در جستجوی این پدیده به مطالعه منظومه شمسی بپردازیم تا ببینیم صفاتی را که این آیات مطرح می کنند دقیقاً بر چه چیزی انطباق دارد. منظومه شمسی. منظومه شمسی از 8 سیاره تشکیل شده است. این مجموعه را در این نما به خوبی میتوان دید و مدارها و اندازه سیارات را با هم مقایسه کرد. مدار همگی سیارات تقریباً در یک سطح قرار دارد. خورشید در مرکز این مدارها قرار گرفته است. خورشید حدوداً 99.9% جرم تمام منظومه را داراست. منظومه شمسی شامل 2 گروه از سیارات داخلی و خارجی است. سیارات داخلی شامل عطارد، زهره، زمین و مریخ و سیارات خارجی شامل مشتری، زحل، اورانوس و نپتون می باشد. سیارات داخلی کوچکتر بوده و دارای ساختار صخره‌ای با هسته آهنی هستند. سیارات خارجی بسیار بزرگترند و عمدتاً از مواد بسیار سبک مانند هیدروژن، هلیوم، متان و امونیاک تشکیل شده‌اند. از سیارات داخلی شروع می‌کنیم. عطارد نزدیکترین سیاره به خورشید است. این سیاره از بسیاری جهات شبیه به ماه میباشد. بر روی سطح این سیاره گودالهای بسیاری که ناشی از برخورد شهاب سنگ هاست وجود دارد. عطارد به علت کوچکی دارای اتمسفر نیست. عدم وجود اتمسفر و نزدیکی به خورشید باعث شده است که تغییرات درجه حرارت شب و روز در این سیاره بسیار زیاد باشد، به طوری که حرارت در روز به 425 و در شب به منهای 170 درجه سانتیگراد میرسد. زهره سیاره دوم از طرف خورشید زهره است. زهره چون اندازه و وزنی حدوداً مشابه زمین دارد خواهر زمین می‌شناسند. زهره دارای اتمسفر متراکم و بسیار گرم است. انرژی خورشید در برخورد با این جو به وسیله گاز دی اکسید کربن جذب شده موجب پدیده گلخانه‌ای می‌شود. در اثر این پدیده حرارت سطح زهره چیزی در حدود 450 تا 475 درجه سانتیگراد میباشد. زمین سومین سیاره از خورشید زمین است. میانگین فاصله زمین تا خورشید 150 میلیون کیلومتر یا یک واحد نجومی میباشد. برخلاف دیگر سیارات اغلب سطح زمین را آب قرار گرفته است. چرخش آب در سطح و جو زمین زیبایی خیره کننده‌ای بدین سیاره بخشیده است.
از آن مهمتر اینکه زمین تنها سیاره منظومه شمسی است که حامل مسافرانی زنده است. وجود آتمسفر در اطراف زمین باعث محافظت این مسافران از گزند تشعشعات ماوراء بنفش خورشید و برخورد شهاب‌سنگ‌ها می‌گردد. مریخ را به عنوان سیاره سرخ می‌شناسند. علت این امر وجود اکسید آهن زیاد در خاک آن است. قطبین مریخ را کلاهکی از یخ پوشانده است و روی مریخ کانال‌های بسیار عمیق که حاکی از جریان سیلاب در گذشته آن است وجود دارد. با توجه به وجود یخ در قطبین و احتمالاً زیر سطح مریخ، دانشمندان تحقیقات زیادی را در جستجوی حیات بر روی این کره انجام دادند که تاکنون بی‌نتیجه بوده است. مریخ دارای اتمسفری رقیق در اطراف خود است. درجه حرارت در سطح آن از منهای 125 تا 35 درجه در طی شبان روز در تغییر است. این تغییر درجه حرارت موجب طوفان‌هایی از گرد و خاک بر سطح آن می شود که رنگ این سیاره را متغیر می سازد. سیارات خارجی. مشتری اولین سیاره خارجی نسبت به خورشید است. مشتری عمدتاً از هیدروژن و هلیوم و مقداری آمونیاک، متان و آب تشکیل شده است. تصور دانشمندان بر این است که این اتمسفر در عمق به اقیانوسی از هیدروژن و هلیوم مایع تبدیل می شود که قسمت اعظم جرم مشتری را تشکیل می دهد. زیر این اقیانوس احتمالاً هسته‌ای صخره‌ای قرار دارد. اتمسفر اطراف مشتری دارای رنگ‌آمیزی بسیار زیبا به صورت نوارهای سفید، قرمز و قهوه‌ای است. طوفان‌های دائمی به صورت گرداب‌های عظیم در اتمسفر این سیاره دیده می‌شوند که بزرگترین و زیباترین آنها نقطه بزرگ قرمز است. این سیاره همانند زحل دارای کمربند اما بسیار رقیق‌تر میباشد. در اطراف این سیاره بیش از 60 قمر در گردشند که بزرگترین آنها عبارتند از آیو، یوروپا، کانیمید و کالیستو. زحل همانند مشتری سیاره گازی بزرگ با ساختاری مشابه آن است. در اطراف زحل همان گونه که مشاهده می‌کنید حلقه‌های متعددی در سطح استوایی آن قرار گرفته است. این حلقه‌ها از تعداد بیشماری ذرات سنگ و یخ تشکیل شده‌اند. البته در اطراف تمامی سیارات بزرگ چنین حلقه‌هایی وجود دارد، اما حلقه‌های زحل بسیار عظیم‌تر و بارزترند. در اطراف زحل بیشتر از 30 قمر وجود دارد که مهمترین آنها تیتان است. وجود حلقه و اقمار زیاد در اطراف سیارات زحل و مشتری باعث شده است که دانشمندان بدانها به عنوان کلید حل مشکل چگونگی ایجاد منظومه شمسی نگاه کنند. همان گونه که در ابتدای سوره دیدیم، قرآن این سیارات را بارداران نامیده که مقدار زیادی از بار خود را در دوران تیتاری از دست می‌دهند. در واقع بار این سیارات همان قطعات شهاب‌سنگ‌های کوه پیکری است که بر روی سیارات داخلی فرود آمده آنها را بمباران کردند. اورانوس سیاره‌ای گازی است که دارای حلقه و بیشتر از 20 قمر میباشد. اتمسفر این سیاره از گازهای هیدروژن، هلیوم و متان تشکیل شده است. گاز متان به این سیاره رنگ آبی متمایل به سبز می‌دهد
در زیر این اتمسفر اقیانوسی از متان، آمونیاک و آب مایع بر روی هسته صخره‌ای قرار دارد. یکی از خصوصیات خارق‌العاده اورانوس شکل چرخش آن به دور خود است، بدین صورت که محور چرخش آن نه عمود بلکه بر سطح حرکت مداری آن است. به نظر می رسد زمانی اورانوس در اثر برخورد با جرم عظیمی به پهلو غلتیده باشد. نپتون، آخرین سیاره نپتون است. نپتون دارای اتمسفر و رنگ مشابه اورانوس است. بر روی اتمسفر نپتون مانند مشتری طوفان‌ها و گرداب‌های عظیمی در جریان است. زیر اتمسفر گازی آن اقیانوسی از متان، آمونیاک مایع و آب بر روی هسته صخره‌ای قرار دارد. نپتون احتمالاً بیش از 10 قمر دارد. سیارک‌ها و شهاب‌سنگ‌ها. اگرچه سیارات مهمترین اعضای منظومه می باشند، اما این منظومه دارای اجزای مهم دیگر از جمله سیارک‌ها، شهاب‌سنگ‌ها و دنباله‌دارها می باشند. سیارک‌ها در واقع کوه‌های عظیم از صخره و گاه فلز می باشند که در منطقه‌ای بین مریخ و مشتری که به کمربند سیارک‌ها معروف هستند به دور خورشید در گردشند. با توجه به ساختار گوناگون سیارک‌ها به نظر می‌رسد که این قطعات حاصل متلاشی شدن مادر سیاره‌ای در بدو تشکیل منظومه باشند. احتمال دیگر آن است که این قطعات در اطراف سیارات مشتری و زحل بوده که در اثر جریان بادهای تیتوری کنده شده به مدار پایین‌تر سقوط نمودند. با توجه به قدمت و اصالت سیارک‌ها و دنباله‌دارها، دانشمندان امیدوارند از مطالعه آنها به مکانیزم‌های ایجاد منظومه شمسی پی ببرند. شهاب‌سنگ‌ها. احتمالاً شما حرکت شهاب‌ها را در آسمان شب دیده اید. اغلب این شهاب‌ها قطعات کوچکی هستند که با ورود به جو زمین گرم و شعله‌ور و در نهایت تبخیر می‌شوند. این قطعات از منابع گوناگونی مانند باقی مانده دنباله‌دارها و سیارک‌ها میباشند. اگر شهاب‌ها دارای اندازه بزرگ باشند، با عبور از جو تبخیر نشده در نهایت به سطح زمین برخورد می‌کنند. در چنین حالتی آنها را شهاب‌سنگ می‌نامند. حاصل این برخورد ایجاد گودال‌های عظیم مانند گودال آریزوناست. این گودال‌ها بر روی سطح دیگر سیارات از جمله عطارد، مریخ و ماه نیز دیده می‌شوند. دنباله‌دارها جالبترین دسته از اجزا و پدیده‌های منظومه شمسی دنباله‌دارها هستند. دنباله‌دارها از نظر حرکت مانند یک سیاره بوده، منتها با مدار بیضوی و بسیار کشیده و دراز که قسمت اعظم و طولانی از دوره تناوب آنها در فاصله بسیار دوری از خورشید طی می‌شود. دنباله‌دارها ممکن است در صفحات مختلفی بر گرد خورشید حرکت کنند. هنگامی که دنباله‌داری از خورشید دور می شود، کوچک می شود و فقط به صورت یک نقطه نورانی به نظر می آید که به تدریج از چشم پنهان می شود. اما در مرحله نزدیک شدن به خورشید گرمتر و روشن‌تر می شود و در میان هاله‌ای از گاز و غبار متصاعد از درونشان پوشیده می شود. این حاله به مرور به صورت دمی در عقب ستاره امتداد می‌یابد.
دنباله‌دارها از دو قسمت هسته و دم تشکیل شدند. هسته دنباله‌دارها می‌تواند از 100 متر تا 45 کیلومتر متغیر باشد. در گذشته باور چنین بود که هسته دنباله‌دارها از خاک و یخ تشکیل شده است و اصطلاحاً آنها را گلوله‌های برفی کثیف می‌نامیدند. امروزه می‌دانیم که دنباله‌دارها از این تشبیه دورند. غیر از خاک و یخ، دنباله‌دارها از مواد عالی کربنی تشکیل شده‌اند که آنها را بسیار تیره و سیاه می‌نماید، به طوری که تقریباً نوری از آنها منعکس نشده قابل رصد نمی‌باشد. آنچه در ذهن افراد از دنباله‌دارهاست، وضعیت آنها در هنگامی است که به خورشید نزدیک شده دم برایشان ایجاد می‌گردد. دنباله‌دارها در دو منطقه بسیار دور از خورشید در منظومه واقع‌اند. منطقه اول کمربند کیپر است. کمربند کیپر در کناره منظومه خارج از مدار سیارات خارجی قرار گرفته است. این کمربند از تجمع تعداد بیشماری دنباله‌دارها تشکیل شده است. در واقع پلوتو یک دنباله‌دار از کمربند کیپر است که مدار آن به مدار خارجی ترین سیاره منظومه نزدیک شده است. منطقه دوم ابرهای اورت است. ابرهای اورت عبارت از کره‌ای متشکل از دنباله‌دارهاست که در منطقه‌ای بسیار دور از خورشید در اطراف آن قرار گرفته‌اند. به نظر می‌رسد که منبع هر دو گروه از دنباله‌دارها گازها و موادی است که در مرحله تیتوری در اثر وزش واگهای شدید از اطراف خورشید به کرانه‌ها رانده و منجمد شده‌اند. این مواد منجمد شده به یکدیگر متصل شده‌اند، رشد نموده‌اند و دنباله‌دارهای حلقه کیپر را به وجود آورده‌اند. بعضی از این دنباله‌دارها در اثر سقوط به درون منظومه تحت اثر نیروی گرانشی سیارات خارجی به دوردست پرتاب شده و ابرهای اورت را تشکیل دادند. از درون دو مخزن کیپر و اورت گاهگاهی دنباله‌دارها راهی درون منظومه شده و در مدارهای بیضوی به دور خورشید شروع به چرخش می‌کنند. هنگامی که دنباله‌دارها به خورشید نزدیک می‌شوند، ساختار منجمد و سیاه آنها تغییر کرده به تدریج آشکار می‌شوند. یخ‌های آب، متان و آمونیاک تحت فشار باد خورشید از سطح آن کنده و متصاعد می‌گردند. این امر باعث پراکنده شدن گرد و خاک زیادی که درون این یخ‌هاست می‌شود. در واقع هسته دنباله‌دارها در درون پوششی از گاز و گرد و غبار که به نام کما یا گیسو خوانده می‌شود مخفی می‌گردند. فشار دائمی باد خورشیدی باعث رنده شدن و کنده شدن کما در جهت مخالف خورشید و ایجاد دنباله‌ای بسیار طولانی در منظومه می‌گردد. با آنچه که از سیاره‌ها، سیارک‌ها، شهاب‌سنگ‌ها و نیز دنباله‌دارها گفتیم، به نظر می‌رسد که صفت دور شدن و همزمان با آن کوچکتر شدن که در آیات مورد بحث ما از سوره تکویر از آن سخن به میان آمده، تنها در مورد دنباله‌دار صادق باشد. چرا که سیاره‌ها و سیارک‌ها به خاطر داشتن مدارهای تقریباً دایره‌ای شکل، وضعیت ثابت، منظر یک نواختی در برابر خورشید دارند. اما دنباله‌دار هم در پس انبوه گازها و غبارهای متصاعد از درونش پوشیده می‌مانند و هم با فاصله گرفتن از خورشید به تدریج از چشم‌ها پنهان می‌شوند. تشریح بیشتر ستاره دنباله‌دار می‌پردازیم و در ضمن به سایر توضیحات قرآن در این زمینه توجه می‌کنیم. در طول قرن‌های متمادی بشر ظهور دنباله‌دار را نشانه‌ای از بدبختی می‌شمرده است. ستاره شناسان یونان قدیم می‌پنداشتند زمین مرکز عالم است و خورشید و سیارات بر گرد آن می‌گردند.
در این نظریه دنباله‌دار از نوع فلکیات یعنی ثوابت و سیارات به حساب نمی‌آمد. آنها تصور می‌کردند دودهای سرخ یا مواد روغنی وقتی به هوا صعود می‌کنند در برخورد با کره آتش که متصل به فلک قمر است از بالا آتش می‌گیرد و آنچه را که دنباله‌دار می‌خوانیم پدید می‌آورد. احتمالاً تیکو براهه در قرن 16 اولین کسی است که دنباله‌دارها را مورد بررسی علمی قرار داد و آنها را جزء اجرام سماوی به حساب آورد. در اواخر قرن 17 نیوتن بر اساس قوانین مکانیک خود اعتقاد پیدا کرد که این اجرام سیاراتی هستند که در مدار بیضوی شکل نزدیک به سهمی به دور خورشید می‌گردند. بالاخره هالی اولین کسی بود که با مطالعه مواردی که در گذشته دنباله‌دار را دیده بودند به طور تجربی نظریه نیوتن را اثبات کرد و گردش تناوبی آنها را نشان داد. دنباله‌دارها برخلاف سایر سیارات و سیارک‌ها مدار بسیار کشیده و دراز شبیه سهمی دارند. از این رو بخش اعظم دوران گردش خود را دور از خورشید سپری می‌کنند. وقتی دنباله‌دار از خورشید فاصله می‌گیرد، گازها و بخارات و مواد شهاب‌سنگی آن در هم فرو رفته و منجمد شده و به تدریج از چشم‌ها پنهان می‌گردد. این مرحله را قرآن با کلمه خنس توصیف می‌کند. البته خنس بازگشت مجدد دنباله‌دار را نیز می‌رساند. اما شب تاریک این دنباله‌دارها که در بعضی کمتر از 100 سال و در بعضی دیگر هزاران یا میلیون‌ها سال به طول می‌انجامد چگونه به صبح می‌رسد و چگونه پرتو آفتاب پیکر در هم فرو رفته و منجمد آنها را دوباره به التهاب در می‌آورد. برای نمونه دنباله‌داری را که هالی کشف کرد دنبال می‌کنیم تا ببینیم در طی گردش خود در میان منظومه شمسی چه تغییراتی می‌کند. مدار این دنباله‌دار در مرحله دور شدن از خورشید از محل زهره که در سال 1910 در آنجا دیده شد می‌گذرد و تا برای مدار نپتون در 1948 امتداد می‌یابد. در این مرحله سر دنباله‌دار هالی را چیزی جز مقداری گاز منجمد شده مخلوط با مواد سنگی نیافتند. این دنباله‌دار بعد از دور شدن و پنهان شدن دوباره به سمت خورشید باز می‌گردد و در سال 1970 مدار نپتون و در سال 1980 مدار اورانوس را قطع کرد. در سال 1985 از مدار زحل گذشت و به مدار مشتری نزدیک شد و از آن هم عبور کرد. با عبور از مدار زمین کم کم شب سنگین سپری می شود و با نزدیک شدن به خورشید گویی با دمیدن صبح دم دنباله‌دار شروع به شکل گرفتن می کند. در 1986 دم هالی از زمین قابل مشاهده گشت که شاید طولش از 50 میلیون کیلومتر هم تجاوز می‌کرد. وقتی دنباله‌دار هالی خورشید را دور می‌زند، سرعتش به حد نهایی می‌رسد و آنگاه در مرحله دور شدن دم به تدریج از بین می‌رود. تا اینجا به خوبی در می‌یابیم چرا قرآن به این شب ظلمانی که با همه سنگینیش به صبح می‌رسد سوگند می‌خورد و می‌گوید واللیل اذا عسعس. با توجه به ساختار بسیار تیره هسته دنباله‌دارها این اجرام وقتی از خورشید دورند امکان رصد کردن و پی بردن به خصوصیت آنها وجود ندارد و وقتی که به خورشید نزدیک می‌شوند در درون هاله‌ای پنهان شده امکان رصد هسته از بین می‌رود.
دانشمندان برای پی بردن به خصوصیات هسته تاکنون سفینه‌های زیادی را به طرف دنباله‌دارها به فضا فرستادند. در سال 2005 کاوشگر دیپ ایمپکت در برخورد شدید به سطح دنباله‌دار تمپل 1 گودالی عمیق در آن ایجاد کرد. این مطالعه نشان داد که سطح دنباله‌دارها سفت و صخره‌ای است. مواد متساعد شونده منجمد مانند آب در زیر این سطح قرار دارد. کاوشگر استاردست در سال 1999 برای جمع‌آوری مواد موجود در دم دنباله‌دار وایلد 2 به فضا فرستاده شد. کپسول ارسالی این کاوشگر در سال 2004 این مواد را گرفت و در سال 2006 به زمین بازگشت. مطالعه بر روی این مواد موجب شگفتی دانشمندان گردید، چرا که نشان داد مواد دنباله‌دارها ابتدا در اطراف خورشید بوده، سپس تحت فشار باد تیتوری به کرانه‌های منظومه منتقل شده و منجمد شدند. واقعیتی که خلاف نظریه کانت لاپلاس در مورد چگونگی ایجاد منظومه شمسی و دنباله‌دارهاست. اهمیت مطالعه دنباله‌دارها نه تنها از جهت چگونگی ایجاد منظومه شمسی، بلکه از نظر چگونگی ایجاد سیارات در خارج از این منظومه نیز میباشد. تقریباً تمامی سیارات کشف شده در خارج از منظومه شمسی ساختاری مشابه دنباله‌دارها دارند. از طرف دیگر مطالعه دنباله‌دارها برای روشن شدن چگونگی ریزش آب و مواد عالی بر روی زمین اولیه و همچنین ایجاد حیات بر روی این کره مهم و ارزشمند است. حال نگاهی دوباره به مکانیزم ایجاد دم دنباله‌دارها بیفکنیم. هرچه دنباله‌دار به خورشید نزدیکتر می شود، با جذب گرمای بیشتر از آفتاب، گاز و بخار و ذرات شهاب‌سنگی بیشتری را پراکنده ساخته در درون آن مخفی می شود. در این حال دمی در خلاف جهت خورشید پشت سر آن شکل می‌گیرد. منبع دم موادی هستند که در هسته آن وجود دارد. طول دم اغلب به میلیون‌ها کیلومتر می‌رسد. مکانیزم ایجاد هاله و دم درست شبیه عمل آن حیوانی است که در صحرا با بالا گرفتن گرمای آفتاب خاک و زمین را به عقب می‌راند و پناهگاهی برای خود می‌سازد تا خود را در آن مخفی کند. این دقیقاً همان معنای کنس است. حال برای آنکه بدانیم چرا قرآن وزیدن و دمیدن را به خورشید نسبت داده، باید معمای طوفان‌های خورشیدی را حل کنیم. رابطه اعجازانگیزی که قرآن با سوگند و صبح اذا تنفسه میان دمیدن صبح و پدیده دنباله‌دار بیان می‌کند، اتفاقاً با ماجرای تاریخی کشف باد خورشیدی مرتبط است. حقیقت آن است که پژوهش‌های علمی در زمینه دنباله‌دارها و چگونگی پیدایش دم آنها موجب شد که دانشمندان برای نخستین بار به وجود باد خورشیدی پی ببرند. ستاره‌شناس آلمانی پل اهنرت در سال 1942 با مطالعه جهت دم دنباله‌دار ویفلپت اولین کسی بود که وجود باد خورشیدی را مطرح کرد. اما جنس باد خورشیدی چیست؟ چه سازمانی دارد؟ و چگونه در فضا دمیده می شود؟ ضمن تحقیق درباره کرونا یا حاله اطراف خورشید یعنی اتمسفر خارجی، دانشمندان بالاخره در اوایل دهه 1960 به کمک ماهواره‌های پژوهشی و با اندازه‌گیری سرعت باد خورشید ثابت کردند که اتمسفر خورشید فقط محدود به نواحی نزدیک آن نیست، بلکه تا فضای میان سیارات نیز امتداد دارند و حتی از زمین هم فراتر می‌روند. و با آنکه کرونا از نظر ما بی حرکت می آید،
اما دائما در حال دمیدن ذرات و انتشار آنها در فضای میان سیارات مجموعه شمسی است. جنس ماده این بادها هم مانند خود خورشید از هیدروژن است. در اتم هیدروژن یک هسته دارای بار مثبت به نام پروتون و یک الکترون با بار منفی است. این دو جزء به وسیله جاذبه‌وارهای الکتریکی مخالف در کنار هم مانده‌اند، ولی به علت دمای بسیار بالای کرونای خورشید اتم‌های هیدروژن می‌شکنند و پروتون‌ها و الکترون‌ها از هم جدا می‌شوند. الکترون‌ها و پروتون‌های موجود در کرونا هرگز برای بار دوم در کنار هم نمی‌آیند، زیرا حرارت و فضای میان آنها بسیار زیاد است. این نوع ماده را پلاسما می‌گویند. پلاسمای موجود در کرونای خورشید به علت حرارت بسیار زیاد و وجود میدانهای الکترومغناطیسی قوی سرعت بسیار زیاد گرفته از سطح خورشید به خارج دمیده می شود. بدین صورت باد خورشیدی ایجاد می شود. این باد دارای انرژی بسیار زیادی بوده، به طوری که چون با توده گازها و بخارات هسته دنباله‌دار برخورد کنند به سادگی آنها را می‌روبد و جدا می‌کند. یکی از عوامل مؤثر در قدرت باد خورشیدی انفجارات و آشفتگی‌های سطح خورشید است. این آشفتگی‌ها در تراکم و شدت وزش باد خورشیدی اثر می‌کند. پس مشخص می‌شود که علت روبیدی شدن گاز و غبار اطراف هسته دنباله‌دار همین الکترون‌ها و پروتون‌هایی است که از خورشید ساطع می‌شوند. این ذرات به خاطر سرعت زیادی که دارند در برخورد با توده گاز و غبار اطراف دنباله‌دارها مانند طوفانی که بر شنزاری بوزد آنها را می‌روبند و در جهت حرکت خود شکل می‌دهند. این عمل دمیدن خورشید در مرحله‌ای که دنباله‌دار به آن نزدیک می‌شود آشکارتر می‌گردد و چه بجاست که قرآن تشعشعات خورشید را به تنفس صبح تعبیر کرده است. البته در پی این تنفس خورشید هسته در پس انبوهی از گاز و غبار پراکنده مخفی می شود. این حالت همچنان که گفتیم مصداق روشن صفت کنس است. با آنچه که از معانی آیات برآمد در راه درک هرچه بهتر اعجاز این آیات گشت گذاری در منظومه شمسی داشتیم و در ضمن آن دیدیم که قرآن کریم با چند جمله کوتاه و با بیانی شیوا توصیف کاملی از دنباله‌دار این زیباترین پدیده آسمان شب ارائه می‌دهد، به طوری که هیچ نکته مهمی از شکل حرکت، مدار کشیده و طولانی، مواد ترکیبی و مکانیزم تشکیل دم آنها را ناگفته نگذاشته و مهمتر از همه قرآن از رابطه آن با وزش خورشید سخن به میان آورده است. عظمت اعجاز قرآن در بیان این آیات را زمانی بهتر درک می‌کنیم که شرایط تاریخی عرب جاهلیت را در عصر نزول قرآن به خاطر آوریم. پیشرفته ترین نظریات علمی در آن دوران به یونانیان تعلق داشت که بر مبنای تئوری زمین مرکزی بطلمیوس پدیده‌های نجومی را توجیه می‌کردند. از اینها که بگذریم، بشر دستاورد و توشه دیگری نداشت. وضعیت فرهنگی عرب جاهلیت از این هم بسیار پایین‌تر بود.
اعراب در آن سالها زیر بار زندگی پرمشقت خود در بیابانها و در آتش کینه‌توزی‌های قبیله‌ای روزگار می‌گذراندند. حد اکثر دانش نجومی آنها در متمدن‌ترین اقوام عرب در طالع بینی و راهیابی شبانه در صحراها خلاصه می‌شد. در چنین اوضاع و احوالی پیامبری مکتب نادیده برانگیخته شد که به یک باره عظیم‌ترین تحولات را در تمامی شؤون فرهنگی و اجتماعی به وجود آورد. قرآنی که این پیامبر از زبان وحی بر مردم می‌خواند، حقایقی از اسرار و پیچیدگی‌های آفرینش را ارائه می‌داد که گاه بشر در پی قرن‌ها تلاش علمی خود هنوز بدانها دست نیافته است. به خاطر داریم همین رابطه دم دنباله‌دار و وزش خورشیدی که قرآن به روشنی آن را بیان نموده تا این اواخر بر دانشمندان پوشیده بود تا بالاخره در سال 1966 با پرتاب موشک و سفینه‌های تحقیقاتی وجود طوفان‌های خورشیدی به طور قطعی به اثبات رسید و پرده از راز دم دنباله‌دار برداشته شد. آیات قرآن در مورد نظام آفرینش در طول تاریخ عاملی در ترغیب و تشویق دانشمندان اسلامی بوده و پیوسته حس کنجکاوی آنها را در شناخت خلقت برمی‌انگیخته است. و این قرآن بود که تصویری راستین از جهان ترسیم می‌کرد و در جریان اندیشه و تفکر در آیات خلقت و آیات قرآن اعجاز و عظمت خود را به اندیشمندان نشان می‌داد و به این ترتیب قلب‌هایشان را در حقانیت وحی خاشع می‌گرداند. به عنوان مثال منجمین مسلمان مانند ابن شاطر، ابن هیثم و خواجه نصیرالدین طوسی از اولین دانشمندانی بودند که در راه شناخت پدیده‌های طبیعی و کیهانی به تجربه و آزمایش نشستند و راه را برای علم نجوم کنونی باز کردند. قبل از این حکما بدون توجه به واقعیات تجربی و بر اساس استدلالات ذهنی به توضیح چگونگی رفتار جهان خارج دست می‌یافتند و چه بجاست اکنون که عظمت و اعجاز این چند آیه را که گواه بر حقانیت قرآن میباشد دریافتیم، با مروری بر آنها به حقیقت عظیم قیامت که سراسر این سوره بلکه همه قرآن بارها و بارها نویدهنده آن است